چطور میتونیم که ما آیدی خدا و یا هم اکاونت خدا که ما به خاطر ادسنس معرفی کردیم وریفیکیشن کنیم، یعنی تایید کنیم. بعد از اینکه ما چینل یوتیوب ساختیم، محتوا نشر کردیم و بعد از محتوا ما به درآمدزایی رسید و وقتی که بخوایم درآمدزایی خود نقد کنیم و پرداخت برای ما برسد، گوگل یک مرحله آخری را که بر شما پیشنهاد میکند اویی است که ایدنتیتی وریفیکیشن. چطور میتونید شما ایدنتیتی وریفیکیشن دریافت کنید؟ بعد از اینکه شما به یک مبلغ مشخص رسیدین، گوگل بر شما نوتیفیکیشن میده که نیاز هست فعلا شما باید آیدی یعنی تذکره و یا پاسپورتتون تایید کنید. ایمیل دریافت میکنید به ایمیلی که شما ادسنس جور کردین و قبل از اینکه شما باید ایرا متوجه باشین که ایمیل اصلا از خود گوگل هست، نه که ایمیل شما از هکر را دریافت کنین و کلیک کنین که برتون مشکل بزرگتر شود. پس کوشش کنین ایمیل شما دقیق تر ببینید، بخونید و بعد از او وارد لینک میشوید. لینکی که بر شما در ایمیل داده، شما میتونید این لینک توسط موبایل هم ادامه بدید و توسط کامپیوتر هم میتونید ادامه بدید. ما توسط موبایل هم بر شما معرفی میکنم و توسط کامپیوتر هم براتون معرفی میکنم. بعد از اینکه شما لینک کلیک کردید، بر شما ادسنستون اوپن میشود و وقتی که ادسنس اوپن شما ممکن شما یک ادسنس 2 3 4 تا داشته باشید و اینجا میبینید که نوتیفیکیشن بر شما ممکن شما در اینجا به مشکل بر بخورید که جیمیل دیگه تان در براوزری که باز کردین باز باشه. پس مهم نیست که شما به مشکل بر بخورید و یا تشویش داشته باشید. بسیار به راحتی میتونید ایمیلی که با همین ادسنس بر شما نوتیفیکیشن آمده او را کلیک میکنید و بعد از اینکه کلیک کردید شما در اینجا میبینید که یک نوتیفیکیشن یعنی یک کلرتیکر برتون آمده. بالای از کلیک میکنید، وقتی کلیک کردید اینجا میبینید که در رنگ سرخ بر شما نوشته کرده که وریفای ناو. صحیح است؟ چی را وریفای میکنید؟ آیدی خدا یعنی آیدی کارتتانه. چی شما تذکره معرفی کنید، چی لایسنس رانندگی یعنی درایوینگ لایسنس باشه، چی پاسپورت باشه را به معرفی میگیرید. پس بریم بالای از کلیک میکنید و وارد ایمیل میشوید، یعنی ایمیلی که شما ادسنس دارید و در اینجا شما برای شما میگین که اگری یعنی شما ادامه میدید. Let's verify your identity. Agree. Click agree and continue. بالای اگری که کلیک کردید پیش می روید و بر شما راهنمایی میکنه. فعلا بر شما لودینگ وریفیکیشن است. Let continue verification on one or your mobile devices. با یکی از موبایل هایی که خودت استفاده میکنید، دو موبایل است، یکی این موبایل و موبایل دیگر. اگر سه تا باشه یا یکی باشه بر شما میده و وریفیکیشن براتون لود میشه. شما میتونید به راحتی این کد اسکن کنید در موبایل و ادامه بدهید. بعد از اینکه شما اسکن کردید بر شما در موبایل راهنمایی میکنه که شما به آسانی میتونید از درایور لایسنستان و یا هم یک اسناد معتبر دیگر که 4 نوع اسناد بر شما پیشنهاد میکنه، نظر به کشورها مختلف میباشه، او را که همراه موبایلتون ادامه میدهید و شما اسناد مربوطیتان میفرستید به گوگل وریفیکیشن میکند. پس ما هم اینجا خواستیم که این را باید توسط کامپیوتر ادامه بدیم. کلیک کردم بالای کامپیوتر و اینجا نظر به اینکه موقعیت ما و یا هم لوکیشنی که ما اینجا درج کردیم جرمنی هست. خب در جرمنی 4 اسناد شما میخواین. یکی درایوینگ لایسنس است، پاسپورت است، نشنال آیدنتیتی کارت است و یا رزیدنت پرمیت است. اگر شما لایسنس دارین، درایوینگ لایسنس، شما میتونید که درایوینگ لایسنس ادامه بدید و اگر شما توسط پاسپورت انجام میدید پاسپورت میتونید. اما مهم است که شما کشورش باید انتخاب کنید که کدام کشور آیدی یا رزیدنت پرمیت شما دارید، یعنی باشنده کدام کشور هستید. پس او را شما اینجا وارد میکنید. بعد از این که شما وارد کردید و انتخاب میکنید، اولش مهم انتخاب است، ببینید کدام شما دارین، کدام اسناد را شما موفق و موثق پیش خود دارین. نظر به شرایط کشورهای اروپایی بیشتر دوستا و هموطنان امکاناتی که دارن رزیدنت پرمیت هست، یعنی آوفنتایلز که برش میگن، او برش رزیدنت پرمیت انتخاب میکنین. اگر فوقشاین یا هم لایسنس درایوری که برش میگه اگر او را دارین او را میتونید. تشویش نکنید، اگر مشکل داشت شما میتونید بخونید که مشکل داکومنت و یا اسناد شما چی است. بعد از اینکه شما دیدین که مشکل مهم هست، پس باید شما باید ترای اگین بزنید
و اگر کانتینیو انیوی بزنید ممکن که تایید نشه و باز دوباره از پیش شما درخواست کند. پس بهتر است که شما در اینجا دقیق متوجه شوید که اسناد باید واضح خوانده شود، واضح دیده شود، تصویری که در او هست تصویر با کیفیت بالا یعنی دیده شود، چون ای آنلاین وریفیکیشن میکنن و در چند دقیقه بر شما ایراد نوتیفیکیشن میاد که وریفای میشه. پس شما هر اسنادی که دارید او را میتونید به شکل پی دی اف و یا جی پی جی، اگر اسنادتان هست میتونید او را عکس بگیرید به شکل جی پی جی و یا هم اسکن کنید به شکل پی دی اف، برشان راحت‌تر میشه. اما اگر شما اسکن میکنین و آیدی تون دو پشت میان دو ورق میان مشکل نیست، شما در یک فایل میتونین و دو فایل هر بار شما هم در بک سایت آیدی و در فرانت سایت آیدی هم شما اپلود کردن میتونید، یعنی کدام مشکل نیست و ادامه میدهید. باز هم اگر بر شما کدام مشکل بود شما باز هم ترای میکنید، یک بار دو بار بر شما چانس هست و قابل از این است که تشویش داشته باشید. شما میتونید تا زمانی که وریفای شود چانس دارید تا اسنادتان وریفای کنه. ببینید جنبه we can't accept documents unless they can be seen clearly. صحیح یعنی واضح خوانده شود. ببخشید که من کمی تکلیف گلون دارم و دوباره کوشش کردیم در اینجا که براوز فایلز یعنی فرانت آف آیدی ایره دوباره من میخوایم که اینجا انتخاب کنم. بعد از اینکه انتخاب کنم ایره لود میکنم و بعد از اینکه لود کردم بر من میگه رنینگ ا کویک چک، یعنی او را یک چک میکنن که باز کوالیتی یا هم درست خوانده میشه یا نمیشه. اگر کدام مشکل داشت باز دوباره نوتیفیکیشن میده و اگر نداشت میگه عالی. بک آف آیدی یعنی پشت سر آیدی کارتتان یا لایسنستان شما در اینجا اپلود کنید. باز هم میریم فایل بک آف آیدی را اینجا براوز فایل میکنیم، اتچ میکنیم و یا اپلود میکنیم و ادامه میدهیم. باید داشته باشین که بعض موبایل هایی که کیفیت خوب تصویر نمیگیره کوشش کنین موبایل یا کامپیوتر یا هم اسکنر استفاده کنین. این براتون بسیار مهم است، چون ایرا برای از پیش شما تقاضا میکنن که شما مو هدفی که بر شما داده یعنی پولی که باید بر شما ترانسفر شود قبل از او یک وریفیکیشن میخواه. پس به خاطر است که مهم نیست که 100% بر شما پول همین روز وارد شود، اما قبل از این که به او محدودیت برسید شما را میگه که باید وریفیکیشن شود. اپلود کامپلیت. وقتی بعد از اینکه اپلود کامپلیت شد در اینجا باز این پروسس میشه. ممکن چند دقیقه را نگیره اما چند لحظه را میگیره. بعد از اینکه چند لحظه را گرفت شما بسیار براحتی اینجا دریافت میکنید که نامتان و همه مشخصاتی که شما در اسناد دارید او را شما در اینجا چک میکنید و بعد از اینکه شما چک کردید شما ای را میبینید که او لود میشه و کنفرمیشن میشه و سابمیت میشه. بعد از اینکه سابمیت شد بر شما با همون لحظه و یا هم بعد از چند ثانیه بر شما معلومات میده که اسناد شما مشکل داره و یا هم سابمیت شد و وریفاید شد. پس میبینید اسناد ای گوگل ادسنس ما نیز وریفای شد. بعد از این دیگه پیمنت و یا پرداخت به ای ادسنس هم وارد می شود. در اینجا میایم بعضی موضوعات دیگر هست که شما کوشش کنین آدرستان چک کنین، نام مکملتان طبقی که در آیدی کارت و یا هم تذکره و یا پاسپورتتان هست درج کرده باشید. این همه در وقت از اینکه تصفیه مالیات و یا هم کلاریفیکیشن تکس و چیزا میشه بر شما بسیار مهم است و ای که بعد از وریفای شد یعنی مشکل ندارم، مگر بعداً بازم کدام مشکل شد بر شما از طریق گوگل نوتیفیکیشن میاد. وقتی که اکانت وریفای شد ما دیدیم که در اینجا دیگه کدام مشکل نیست و نوتیفیکیشن هم در اینجا معلوم نمیشه و یعنی حل شد و وریفای شد. پس این ویدیو را ما به خاطر از این خواستیم که بر شما به نشر بسپاریم. دوستانی که به درآمدزایی رسیدن و مشکل آیدی دارن و یا هم ادسنس دارن، امینیفای اسکیلز بر شما خدمات ارائه میکنه که بر شما ادسنس به معرفی بگیره، چینل های شما را به زودی به درآمدزایی برسونه طبق پالیسی میتا و یا طبق پالیسی گوگل یا طبق پالیسی یوتیوب. پس در اینجا بعضی تنظیمات و بعضی موارد دیگر مهم هم هست که ما در ویدیوهای بعدی بر شما به نشر میسپاریم، اما کوتاه برای شما اینجا میگوییم که اگر شما ادسنس 1 تا دارین، 2 تا دارین، 3 تا دارین شما مشکل ندارین، اما ایمیلایش باید جداگانه باشه. آیدی مشکل نیست، دسم آیدی باشه و شما میتونین به راحتی او را وریفای کنین در زمانی که او به درآمدزایی برسه. بعد از اینکه به درآمدزایی رسید یک محدود مبلغ را بر شما
انتخاب میکنن که تا اون مهدد شما برسه. بر شما در ویدیوهای بعدی ما آموزش میدیم که چطور میتونید شما ادرس های خود چنج کنین، چطور چنجز بیارین که شما یک ادسنس از یک چینل بر چینل دیگه انتقال بدین، و یا هم ادسنس شما به مشکل برخورده اما چینلتان درست است، درآمدزاییتان متوقف شده. ما بر شما در ویدیوهای بعدی با آموزش میگیریم. کوتاه اینجا برای شما اینکه اگر حساب بانکی شما تغییر بخورد و حساب بانکی قبلی شما مشکل داشته باشد، شما میان در پیمنت میتودز اینجا کارت و یا کارت بانکی یا حساب بانکی جدید دانه شما اینجا وارد میکنین. شما میتونین پیپال استفاده کنین، شما میتونین بانکای آنلاین که حضوری نیستن از او استفاده کنین، شما میتونین تغییرات در آدرستان بیارید اینجا، شما میتونین در تنظیمات و یا موارد دیگر هم بیارید. طبق میبینید ما پیپال به معرفی گرفتیم و توسط پیپال ما دریافتهای خود را به دست میآوریم. پس اگر شما کارت و یا بانک نو معرفی میکنید، add new payment method کلیک میکنید و اینجا مشخصات بانکی خود را وارد میکنید. اگر این ویدیوهای ما برای شما مفید بود با دوستانتان نیز شریک کنید و همچنان لایک و کامنت را فراموش نکنید. حمایت شما افتخار ما هست.